از نکات جالب و شنیدنی در جریان انتخابات عراق، تکذیب شتاب زده مجلس اعلای انقلاب اسلامی عراق و سپاه نوح بدر تحت امر سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و دست شستن از هر گونه دخالت در جنایت علیه بشریت در اشرف در شهریور ماه گذشته است. به گزارش خبرگزاری حکومتی ایسنا، مجلس اعلای انقلاب اسلامی عراق و سپاه نوح بدر که اکنون در عراق با نام سازمان بدر به کار مشغول است، یک روز قبل از انتخابات عراق خبر دست داشتن سازمان بدر در حمله به پادگان اشرف را تکذیب کرد. خبرگزاری حکومتی ایسنا که متعلق به جهاد دانشگاهی حکومت آخوندی است، در روز 9 اردیبهشت خبر داد سازمان بدر نقشی در حمله به پادگان اشرف نداشته است. مجلس اعلای اسلامی عراق خبر دست داشتن سازمان بدر در حمله به پادگان اشرف را تکذیب کرد. عبدالحسین ابتان از شخصیت‌های ارشد مجلس اعلای اسلامی عراق خبر دست داشتن سازمان بدر در حمله شهریور ماه سال گذشته به پادگان اشرف را تکذیب کرد. طبق این خبر، عبدالحسین ابتان که یکی از کاندیداهای انقلاب اسلامی عراق برای منصب نخست وزیری است، هر گونه همکاری در حمله به محل سابق اسکان مجاهدین را رد کرد و شأن مجلس اعلای دستساز خمینی و سپاه نوح بدر پاسداران انقلاب اسلامی را اعلاتر از این چیزها دانست. خبرگزاری جهاد دانشگاهی سپاه پاسداران که تحت عنوان دانشجویان ایران عمل می کند، در ادامه خبر خود خاطرنشان کرده است که چندی پیش در رسانه‌های داخل کشور مصاحبه‌ای با عبدالحسین ابتان منتشر شد که وی حمله دهی شهریور سال گذشته به پادگان اشرف را عملیاتی از سوی سازمان بدر عنوان کرده بود و بنیاد هابیلیان به عنوان مرجع تخصصی مبارزه با تروریسم و گروهک منافقین بر خود لازم می دانست به منظور انتشار اخبار متقن و صحیح در فضای مجازی صحت خبر فوق را مورد بررسی قرار دهد. به نظر می رسد نامبرده و خط دهندگان و اربابان زیرفت هنوز کاندیدایشان به کرسی مالکی نرسیده، از ترس لجنمال شدن و سوختن در ابعاد بین المللی شتابان به فکر تکذیب هر گونه شرکت در قتل عام‌های اشرف و دست شستن از هر گونه شرکت در این جنایت ضد بشری افتادند. این تکذیبی غلیظ به خاطر ماسمالی کردن مصاحبه فرد مزبور با خبرگزاری سپاه قدس در روز 5 اردیبهشت صورت گرفت که در نزد دشخیمان سپاه جرم و جنایت متعهد شده بود که در صورت پیروزی در انتخابات مجاهدین را از صحنه روزگار محو خواهد کرد. معاون عمار حکیم: در صورت پیروزی در انتخابات منافقین را محو می‌کنیم. وی همچنین برای عرض بندگی به سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به خط و نشان کشیدن احمقانه علیه مجاهدین مبادرت کرده و گفته بود گروهک تروریستی مجاهدین بداند ما به شدت مخالف وجود آنها در کشور هستیم. حمله چند ماه پیش به لیبرتی توسط رزمندگان بدر صورت گرفته است و من همکنون آن را افشا می کنم. مجاهدین می دانند که اگر نخست وزیری در اختیار مجلس اعلای عراق باشد، دیگر هیچ جایی در عراق نخواهند داشت. به نظر می رسد ترس از پیگیری و تعقیب قانونی و بین المللی، به ویژه گیر افتادن در دادگاه اسپانیا، معاون حکیم و مجلس اعلا و نوح بدر را وادار به دور زدن و تکذیب شتابان هر آنچه کرده است که نیروی تروریستی قدس به نقل از آنها نوشته و یا نویسانده بود. لذا اکنون مرجع خنددار تخصصی رژیم در مبارزه با تروریسم که یک سرباز بدنام اطلاعات آخوندها به نام محمد جواد هاشمی نژاد از خانواده معلوم الحال آخوند هاشمی نژاد در شهر مشهد است، طبق اظهار لحیه مضحک خود
به منظور انتشار اخبار متقن و صحیح موظف به مالکشی آن شده است.